پدر از دنیا گذشت. صاحب یک فرزندی 3 ساله بود. مادر تربیت فرزند را به عهده گرفت. بسیاری خواستگاریش می آمدند، چون که بسیار زنی با اخلاق و زیبا بود. اما مادر باشد نمیخواست ازدواج کند به خاطر تربیت فرزندش. فرزند به وای رسید و جوان شد. مادر دائم او را نصیحت میکرد، میگفت پسر جانم، نمازهایت را بخوان، با خداوند نزدیک باش. لیکن پسر باشد با سخنهای مادر گوش نمیکرد و دائم مشغول اینترنت بود. حتی با همراه مادر خود نمی نشست. روز مادرش وارد حجره شد و سرزنشش کرد. گفت گویا که من در این خانه وجود نداشته باشم و اهمیت برایم نمیدهی و نه از حالم میپرسی. به سبب همین کامپیوتر لعنتی حتی فرضهای خداوندی را به جا نمی آوری. اما فرزند باشد مسخره کرده جواب گفت پروا مکنید مادر، برای شما هم یک جهاز کامپیوتر میخرم. از سحر تا بیگاه در نزدش میشینید، هیچگاه خسته نمیشوید. مادر بیچاره خاموش ایستاد و فرزند باشد کارش را ادامه داد تا اینکه بالای سرشان این مصیبت آمد. روز مادر فرزند را دید که فیلمی غیر اخلاقی تماشا دارد. داد زده گفت این چیست؟ از خدا بترس ای بچه جان. نصیحتش کرد، گفت حیاتت را همین خیل میگذرانی بچم، میترسم که به همین حالت از دنیا گذری. کسی که با چیز زندگی کرد با همان چیز از دنیا میگذرد. فرزند باشد چگونه که عادت کرده بود سخنان مادرش را گوش نمیکرد و حتی با سخنان مادرش مسخره میکرد و از مادر طلب کرد که در حیاتش دخالت نکند و از حجره بیرون شود. مادر بیرون شد و گریه میکرد و در حقش دعا میکرد که الله گناهان فرزندش را بیامرزد. 2 روز نگذشته بدبختی رخ داد. مادر بیچاره با برادرش که امام خطیب بود تماس گرفت و می گفت برادر تیز بیایید، دچار مصیبتی شدم. برادر باشد در حال حاضر شد. وقتی که داخل حجره شدند این فرزند گناهگار در نزد کامپیوتر برهنه فیلمی بد اخلاقی تماشا میکرد در حالی که جان داده بود. مادر گریه کرده می گفت پسرم نماز نمیخواند، عاقبتش چی میشده باشد برادر؟ برادر گریه کرد و یگان چیزی گفتن نمیتوانست تا شستن و کفن کردن و دفن کردنش، تا اینکه خواهرش را زیادتر غمگین نکند. اما خود به خودش می گفت خداوند از کسی غضب کند عاقبت جانش را با همین طور می گیرد و خداوند را با همین حال ملاقات می کند روز قیامت در نزد همه مردم. چگونه که در حدیث مسلم از جابر پسر عبدالله روایت شده است که گفت قال رسول الله صلی الله علیه و سلم یبعث كل عبد على ما مات علیه. پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند هر بنده بر آنچه که مرده است برانگیخته می شود. ولا حول ولا قوة الا بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ای مؤمنان از خدا بترسید و هر شخص باید بنگرد که برای فردا یعنی برای روز قیامت چه چیز پیش فرستاده است و از خدا بترسید به درستی که خدا به آنچه میکنید خبردار است. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. و مانند کسانی مباشد که خدا را فراموش کردند پس خدا از خاطر آنها خودشان را فراموش گردانید، آنها بدکارانند. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. اهل دوزخ و اهل بهشت برابر نیستند. اهل بهشت به مطلب رسندگانند.